درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 393مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ تهیه میشه. خود برتربینی به سرعت به منفعت طلبی فردی تبدیل میشه و ترکیب اون با قدرت نقطه شروع مطلق گرایی و استبداده. نفع مالی انگیزه غالب رفتارهای مطلق گرایانه که همواره اون رو پنهان میکنن تا اقبال عمومی رو از دست ندن. همواره مستبدین برای حاکم کردن افکارشون بر جامعه به دو دسته از انسانها نیاز دارن. دسته اول بیسوادانن که معمولاً به دلیل تنبلی بیسواد موندن. این دسته اصرار بر بیسواد ماندن دارن. و دسته دوم همون خودشیفتگان فرصت طلبی هستن که البته قدرتی ندارن. این دسته از جنس خود مستبدینن و با توسل به مجیزگویی و آدم فروشی قدرت به دست میارن. قدرتی که عاریتیه و متصل به قدرت مستبدینه. تسلیم نشدن و ایستادن در برابر خودخواهی و مطلق گرایی پله نخست کنار زدن نظام خودکام است. در برنامه این هفته التماس‌های مقامات گوناگون نظام مقدس و به طور ویژه سخنان رهبر فرسودگان برای مقامات برجسته قوه قضاییه مورد نقد و بررسی قرار گرفت. در هفته‌ای که گذشت اتفاقات نسبتاً مهمی رخ داد. ضمن اینکه گفتگوهای احیای برجام با کشورهای اروپایی و آمریکا برای بار 600م بی‌نتیجه موند، بازدید هیئت‌های مهم از کشورهای اطراف به ایران شدت گرفت. اینکه این دیدارها با چه هدفی صورت گرفته و چرا تمام رئیس جمهورها و رهبران سیاسی کشورهای همسایه و دوست در 2 هفته گذشته به تهران و به طور مشخص به بیت رهبر فرسودگان سفر داشتن بر همگان روشن نیست، اما میتونه با التماس‌های مقامات برجسته نظام مقدس بی ربط نباشه. و عرض آخر من هم هستش که باز من اینجا خدمت همه مردم عزیزمون عرض میکنم، من این رو با آگاهی دارم عرض میکنم، با اطلاع دارم عرض میکنم، واقعا دولت محترم داره تلاش میکنه. این همه تأکید روی داشتن اطلاع و تشدید روی کلمه واقعا نشان از استیصال داره. مردم به جان آمده ایران مثل بمب ساعتی شدن برای این نظام مقدس و مسئولان برجسته نظام اسلامی این خطر رو به خوبی حس میکنن و از طرفی میدونن مردم بهشون اعتمادی ندارن. اینه که قاضی القضات و حکومت اسلامی تأکید میکنه از روی اطلاع داره حرف میزنه، بلکه مردم باور کنن که باور نمیکنن. ریاست محترم جمهور جناب آقای رئیسی واقعا داره تلاش میکنه و به حمدالله کارها با سختی اما رو به پیش هست. رو به پیشه، اونم چه پیشی؟ قیمت مسکن رو به پیش، قیمت برنج و شیر و گوشت و نان رو به پیش، دزدی و فساد در کشور رو به پیش. 1 سال نشده از وزارت وزیر کشاورزی این دولت فساد ستیز میگذره پرونده فساد 1100 میلیارد تومانی بالا آورده. کوتاژ یعنی ایشون این نهاده رو، این محصول رو وارد بندر کرده، بدون اینکه ایشون این نهاده رو وارد بکنه اومدن کوتاژ سوری براش صادر کردن. این یک. دوم اجازه دادن که این کوتاژ در سامانه ثبت بشه و مردم اومدن 1100 میلیارد تومان یعنی 500,000 تن نهاده رو خریدن بدون اینکه نهاده وارد کشور بشه. همین جوریه. کالای وارد نشده رو میفروشن به مردم و با این تکنیک دستشون میکنن تو جیب کشاورز و دامداری که اتفاقا سیاسی هم نیستن. این همون کارهاییه که قاضی القضات با اطلاع میگفت رو به پیشه. 167,000 تا خودرو کامل تولید شده تو این 3 ماه امسال، اما پارسال 43,000 تا خودرو کامل تولید شده بود. امسال تو این مدت 3 ماه 41,000 خودرو ناقص تولید شده، پارسال 170,000. ایشون وزیر صنعت جمهوری اسلامیه، با افتخار میگه صنعت خودروسازی کشور در این 3 ماه اول سال 41,000 خودرو ناقص تولید کرده. دلیل افتخارش به این آمار هم آمار سال قبلشونه که 170,000 خودروی ناقص تولید شده بود. در کشورهای استکباری اگه کارخانه خودروسازی حتی 1000 خودروی ناقص در 3 ماه اول سال تولید کنه، یا درب اون کارخونه رو کلاً میبندن برای همیشه، یا تمام مدیرانش رو از دم توبیخ و اخراج میکنن.
اما در حکومت ولایت فقیه و نماینده امام زمان اینجوری نیست. میان با افتخار آمار میدن در رسانه خودشون که ما تو 3 ماه اول سال 41,000 خودروی ناقص تولید کردیم و در نظام اسلامی هیچکس کاری به کار مدیران و مسئولان فاسد این کارخانه ها نداره، چون همگی از مؤمنان و نزدیکان به ولایت فقیه هستند. خب اگر این مسائل رو میخواد، این باید یک زمینه‌هایی و یک امکاناتی وجود داشته باشه. یکی از مسائل مهم ساختار و تشکیلات قوه قضاییه است. چهارشنبه هفته گذشته اول تیر ماه رئیس قوه قضا در یک مصاحبه تلویزیونی 1 ساعته مشکلات قوه قضاییه رو برای اجرای عدالت لیست کرد و به طور خلاصه گفت نه بستر مناسبه نه ساختار درسته و با این بستر و ساختار عدالت اجتماعی در کشور اجرا نخواهد شد، همونطور که در 43 سال گذشته نشده. البته 1 ساعت روزه خوند تا همین حرفا رو تبیین کنه. یکی از مسائل واقعا مهم بودجه هستش، بدون تعارف یکی از مسائل بودجه هستش. بودجه هم که همیشه کمه در نظام اسلامی. چند برابر این کم بوده بودجه ها از بودجه کشور دزدی میشه هر سال. جلو چشم همین قوه قضا به بهانه اینکه بستر و ساختار مناسب نیست در قوه قضا همه جور فسادی رخ میده در کشور و به روی خودشون هم نمیارن که خودشون در 43 سال گذشته این بستر و ساختار رو به وجود آوردن. بپردازیم به مسائل قوه قضاییه. خب جناب آقای محسنی گزارش خوبی دادن. ظاهرا اینکه در اپوزیت قبل گفته شد رهبر فرسودگان موعظه و داستان تاریخی رو به حداقل ممکن رسونده، به رهبر فرسودگان برخورده. چون در سخنرانی روز سه‌شنبه 7 تیر ماه برای مسئولان برجسته قوه قضاییه روزه بسیطی در باب قدرت الهی و قانون الهی و شاهدش در داستان‌های پیامبر و شرح نزول آیات آسمانی در جنگ احد بیان کرد. بیش از نصف سخنرانیشو قصه گفت و موعظه کرد. کشور یه استوانه‌ای مثل بهشتی رو از دست داد. بهشتی استوانه بود. یک استوانه بود واقعا. استوانه بهشتی. دلیل اینکه رهبر فرسودگان از بهشتی به عنوان استوانه یاد میکنه اینه که نمیخواد بهشتی رو زیاد مهم جلوه بده. از کلمه ستون استفاده نمیکنه و نزدیکترین شکل به ستون در ذهن رهبری همین استوانه است که اتفاقاً به شکل خود بهشتی هم نزدیکه. و دلیل اینکه رهبر فرسودگان مجبور بود از بهشتی یاد کنه مناسبت سخنرانیش بود. سالگرد بمبگذاری جمهوری اسلامی در مقر حزب جمهوری اسلامی. در جریان این بمبگذاری در 7 تیر 1360 تمامی تهدیدهای بالقوه و بالفعل قدرت امام که درون جمهوری اسلامی بودند حذف شدند یکباره. رهبر فرسودگان به همین مناسبت زد به صحرای دهه 60. وضع سیاسی کشور 1 هفته قبل از 7 تیر، تقریباً 1 هفته قبلش، رئیس جمهور وقت عدم کفایتش در مجلس احراز شده بود، برکنار شد. رهبر فرسودگان به ذکر مصیبت دهه 60 قصد داشت با وخیم نمایش دادن شرایط اون موقع شرایط فعلی کشور رو خوب جلوه بده و به اطرافیانش اطمینان بده که جمهوری اسلامی که از اون شرایط جون سالم به در برده از این شرایط هم جون سالم به در میبره. در سال 60 در مقابل این همه حادثه و شدت عمل توانستیم بایستیم. البته همگی اون حوادث توسط خود امام ترتیب داده شده بود تا رقیبان و مزاحمانش رو حذف کنه. برنامه‌اش هم همون کسایی که امام سر کار آورده بودن بهش داده بودن. این یکی امام هم اون موقع جز مجیزگویان محض و دستبوسان امام بود، یعنی تهدیدی به حساب نمی اومد، برای همین جون سالم به در برد. خدای سال 60 همون خدای امساله. این مقایسه به نوعی اعتراف به گرفتار شدن جمهوری اسلامی در بحران‌های بسیار خطرناکیه که موجودیت جمهوری اسلامی به خطر میتونه بندازه. اما خدای دهه 60 با خدای امروز یه فرقایی داره. خدای دهه 60 یعنی همونایی که جمهوری اسلامی رو سر کار آوردن و خدمات شایانی به سر کار نگه داشتن جمهوری اسلامی کردن در این سالهای گذشته، الان زیاد مطمئن نیستن جمهوری اسلامی بتونه از این بحران‌های موجود نجات پیدا کنه. چون از یه طرف بدنه نظام اسلامی پیر و فرتود شده، همه اون مسئولینی که دهه 60 30-40 سالشون بود الان پیرمردای 70-80 ساله شدن که
توان جسمی و مغزیشون به شدت کاهش پیدا کرده. نمونهش خود رهبر فرسودگان. و از طرف دیگه این فساد سیستمی و اختلافات درونی بر سر تقسیم غنایم اسلام مشکلات جدیدی برای نظام مقدس به وجود آورده که دهه 60 وجود نداشت. و الا استقاموا علی الطریقه لاسقیناهم ماء غدقا. بایستید خدا شما رو سیرابتون میکنه. الان ملت ایران 40 و اندی ساله که ایستادن، یا بهتر بگم ایستانده شدن توسط جمهوری اسلامی و هر سال گرسنه‌تر و تشنه‌تر هم شدن. یه مملکت رو خوش کردن، بعد وعده سیراب شدن میدن. وعده الهی است که قرآن فرمایش صریح حضرت رب جل جلاله. هرچی عنوان دهن پرکنتر باشه دروغ بزرگتره. این قانون روزخوانی آخوندهاست. به هر حال رهبر فرسودگان برای باورپذیر شدن ادعاهاش به قرآن و خدا متوسل شد و 2-3 داستان از قرآن به عربی خواند و به فارسی تفسیر کرد. در ضمن این تفاسیر مطالبی از دهنش خارج شد که عمق نگرانی رهبر فرسودگان رو نشون میداد. و عصیتم، عصیان کردید، نافرمانی کردید. به شما گفته بود پیغمبر که این کارو بکنید، نکردید. اینکه رهبر فرسودگان سرنوشت عصیان کنندگان بر پیغمبر رو که اتفاقا از یاران پیغمبر بودن در عهد عتیق گوشزد میکنه، نشان دهنده وجود عصیان بر علیه نماینده پیغمبر در عهد حاضره. اینجا سنت الهی اینه که در مقابل میل به دنیا و دنیا طلبی و عافیت طلبی و کار نکردن و زحمت نکشیدن و دنبال طعمه گشتن و اینا، خودتون رو و دیگران رو بدبخت کنه. بدبخت میکنن هم خودشونو هم دیگران. دنیا طلبی و کار نکردن و دنبال طعمه گشتن ریشه اختلافات درونی نظام مقدس شده، چون این صفاتی که همشون دارن از عادات مسلمانان راستینه. نگرانی رهبر فرسودگان از ورودی‌های جدید نظام مقدسه که دستشون کردن تو جیب ورودی‌های قدیم جمهوری اسلامی. به نظر میرسه این اختلافات عمیق شده باشه. عمق این اختلافات میتونه منجر به جدایی بخشی از جمهوری اسلامی از بخش دیگه جمهوری اسلامی بشه. این خطر به قدری جدیه که رهبر فرسودگان مجبور کرده قرآن رو شاهد بگیره. نگاه‌های علمی جامعه شناسی رو این تعبیرات قرآنی انجام بگیره. اینی که چطور میشه یک کشوری، یک دولتی، یک حکومتی پیشرفت کنه، چطور میشه متوقف بشه و چطور میشه سقوط کنه، اینا رو تو این آیات قرآنی پیدا. سقوط رفته تو ضمیر ناخودآگاه پیرمرد. احتمالاً تازگی‌ها با کابوس سقوط از خواب پریده. همین که میخواد نگاه‌های علمی و جامعه شناسی روی تعبیر قرآنی چگونگی سقوط دولت‌ها بشه، نشون میده نگرانی‌هایی از سقوط دولت اسلامی در سر داره. سنت‌های الهی تغییر پذیر نیست. این قوانین الهی قوانین متقنی است. با کسی هم قوم خویشی نداره خدا. این که ما بگیم ما مسلمانیم و شیعیم و جمهوری اسلامی هستیم و پس ما هر کاری دلمون خواست بکنیم، نه. دیگه خلاصه به هر زبانی بلد بود و میشد سعی کرد به مسئولان نظام اسلامی بفهمونه دستشون از جیب همدیگه بکشن بیرون و امیدشون رو به حکومت اسلامی از دست ندن. بعد از این روزه بسیط که بیش از نیم ساعت طول کشید، تازه رفت سراغ موضوع اصلی سخنرانی. قوه قضاییه مثل دیگر قوا، چون یک رکن اساسی کشور قوه قضاییه است، نه در کشور ما فقط، همه جا. شما موفقیت هاتون و ناکامی هاتون هر دو محکوم به احکام سنت های الهی است. محکوم به احکام سنت های الهی است؟ یعنی چی؟ بیان جملات نامفهوم از نشانه های پیرمغزی است. این آیه شریفه سوره حج تکلیف همه ماها رو روشن کرده. الذین یعنی اقامه نماز. این اشاره است به اینکه حکومت الهی و اسلامی باید تعبد را
و توجه به خدا را، توجه به معنویت را گسترش بده. ایشون رئیس همه رئیس‌های نظامیه که سر تا پاشو فساد گرفته. یه دونه مدیر سالم تربیت نکرده، یه دونه کار سر وقت و سر جا و بدون پارتی بازی و رشوه انجام نمیشه در این نظام. و همه این بی‌عدالتی‌ها جلوی چشم دستگاه عدالت گستری و بیشتر وقتا با همکاری این دستگاه اتفاق میفته. اون موقع وقتی همین آقای رئیس در تریبون عمومی برای همون دستگاه فاسد، یعنی برای مسئولان همون دستگاه فاسد داره سخنرانی میکنه، میگه وظیفه حکومت اسلامی گسترش تعبد و توجه به خدا و معنویته. یعنی ضایع شدن حق مردم هیچ اهمیتی برای این آقای رئیس نداره. از این پرونده که ما اسمش رو گذاشتیم پرونده های کثیرالشاکی، از گذشته هم بود. پرونده مثلا فرض کنید بعضی از این مؤسسات اعتباری داشتیم دیگه، 1,200,000 400,000 500,000 فلان پرونده 300,000 فلان پرونده کرمانشاه مثلا 13,000 فلان پرونده مثلا 12,000. گفتیم خب این که نمیشه که ما اگر 4-5 تا فقط پرونده‌های اینجوری در طول سال داشته باشیم واقعا مردم گرفتار بشن. بله، اینا مثل همین پرونده‌های کثیرالشاکی همه از ثمرات همون تعبد و اقامه داشتن نماز و صلات در 43 سال گذشته است. پرونده‌های کثیرالشاکی همون کلاهبرداری‌های مؤسسات مالی بودند که زیر نظر بانک مرکزی جمهوری اسلامی و همکاری قوه قضاییه جمهوری اسلامی صورت گرفت. در مجموع بیش از 50 میلیارد دلار و به روایتی بیش از 100 میلیارد دلار از اموال مردم مستقیما دزدی کردند. اون موقع رهبرشون به جای اینکه از خجالت آب بشه میگه وظیفه حکومت اسلامی گسترش تعبده و به چند تا توصیه تو تریبون عمومی برای همین گسترش دهندگان فساد اکتفا میکنه. توصیه هایی که عرض میکنیم چه به شخص محترم ایشون و چه به شما برادران و خواهران عزیز انشاءالله باید عملیاتی بشه. یعنی این توصیه ها مثل توصیه های قبلی نمایشی نیست، امریه. اولین مطلب همین سند تحولی است که ایشون گفت. این سند تحول یکی از مترقی ترین اسناد تحول، این باید عمل بشه. از بس از این سندها تهیه کردن و بهش عمل نکردن که خود رهبر فرسودگان باید تأکید کنه که به این سند باید عمل بشه. رئیس محترم قوه مقیدن، دنبال میکنن، اما در سطوح مختلف قوه باید دنبال بشه. هم قضات هم کارکنان مدیران باید دنبال کنن اینا رو. حالا گزارش هایی که به ما میرسه یه مقداری تو این زمینه بر طبق اون چیزی که انسان فکر میکنه باید باشه نیست. به همین راحتی خودشو بری کرد از اتهام و زیر دستانشو فروخت، گفت تقصیر اون است. گزارشاتی که به این میرسه میگه قضات و کارکنانی در قوه قضاییه سند تحول که قانون هست و اجرا نمیکنن. اینا میاد نصیحتشون میکنی که قانون اجرا کنید. مردم هم باید مثل بچهای خوب باور کنن، بگن باشه راست میگی. اگه خود رئیس شریک نباشه که کسی نمیتونه قانون شکنی کنه تو کشور. شخص اول نظام قدرت اینو نداره جلوی چند تا قاضی رو بگیره. اون اکبر طبری که هیچ کاره بود هر کاری دلش میخواست تو قوه قضاییه و تو کل کشور داشت انجام میداد. مسئله مبارزه با فساد جدی گرفته بشه. فساد وجود داره. بله که وجود داره و جدی هم گرفته نمیشه. برای همین الان رهبر فرسودگان باید تأکید کنه جدی گرفته بشه، چون به وجود آورندگان این فسادها همشون در قدرتن. همه فسادها یه سرش میرسه به خونه خود همین رهبر فرسودگان. ایشون گفتن که ما تصمیم گرفتیم با فساد اول در درون خود قوه، به این مضمون ظاهرا در درون خود قوه با فساد مبارزه کنیم. بله همین درست. در داخل قوه اینجور نیست که فساد نباشه. نه فقط درون این قوه، درون همه قوای نظام اسلامی فساد وجود داره و جالبه که رؤسای این قوه مشخص و شخص خودش مستقیما انتخاب میکنه هر 4-5 سال یه بار. یعنی این فسادی که درون قوه قضاییه به وجود اومده توسط گماشتگانی که خود رهبر فرسودگان منصوب کرده بوده به وجود اومده. حالا یه جوری حق به جانب میگه درون قوه قضاییه فساد وجود داره، انگار خودش مسئولیتی در قبال این فسادها نداشته.
یا نداره؟ فقط یه مش بسیجی مخزنگ زده این حرفا رو باور میکنن. عمده همین است که با ساختارهای فسادزا مقابله بشه. ساختار یک گاهی اوقات در بخشی از جاها، حالا چه در قوه قضاییه چه در قوه مجریه یا جاهای دیگه، بعضی از ساختارها هست که به طور طبیعی فساد ایجاد میکنه. اون ساختارها باید در هم شکسته بشه. عرض نکردم جمهوری اسلامی از بالا تا پایینش فاسده؟ ساختار فسادزا داره نظامشون، هم در قوه مجریه، هم قوه مقننه، هم قضاییه که اصل کاریه. اینو رسانه‌های معاند و جاسوسای اسرائیل نمیگن ها. اعتراف رهبر نظام اسلامیه و انقدر عادی شده این فساد در جمهوری اسلامی که رهبر جمهوری اسلامی فکر نمیکنه وقتی میگه ساختار فسادزا در قوای کشور وجود داره یعنی داره انگشت اتهام به طرف خودش میگیره که بیش از 30 سال رهبر این نظامه که حالا ساختارهای فسادزا هم داره. بعد میگه بعضی از ساختارها به طور طبیعی فساد ایجاد میکنه. این طبیعت نظام اسلامیه. یعنی برخی چه عرض کنم، کلن همه مسئولین نظام مقدس فساد تو ذاتشونه، هر جا بذاریشون فساد ایجاد میکنن و یه ساختارم براش درست میکنن. دانش قضایی باعث تقویت بشه. بسیاری از این احکامی که یا ضعیفن یا مخدوشن، بعضی از این احکام انسان نگاه میکنه خیلی ضعیفه. استدلال هایی که ذکر شده 10 تا استدلال برای یه حکم قاضی ذکر کرده، اغلب استدلال ها قابل خدشه است. نه فقط در مورد دادگاه، حتی در مورد دادسرا. بله، اما دود این احکام ضعیف تو چش رهبر فرسودگان و نزدیکانش و سرداران قاچاقچی و نکبت‌زاده هاشون و دیگر ایادی نظام مقدس نمیره. دود این قضاوت‌های مخدوش فقط تو چش مردم عادی ایران میره، کسایی که پارتی ندارن یا پول ندارن رشوه بدن. اینم برای ثبت تاریخ اینجا گذاشتم تا آیندگان بدانن خود رهبر نظام اسلامی چه نظری داشت راجع به دستگاه عدالت گستری نظام تحت امرش. مثلا ما وقتی اعتراض میکنیم که چرا فلان مورد رو برخورد نکردید، میگن ما برخورد کردیم دادیم به قوه قضاییه، قوه قضاییه رها کرد. از قوه قضاییه میپرسیم چرا، میگن قانون نداشتیم. البته همه اینا بهانه‌هایی برای به جیب زدن معنویاته. قانون هم داشته باشن یه جوری دورش میزنن یا به کمک برادران و خواهرانشون در مجلس یه سوراخ در قانون تعبیه میکنن تا بتونن با آسودگی مجرمان اقتصادی رو رها کنن و به فسادهاشون ادامه بدن، یعنی به همین دزدی‌ها ادامه بدن. قانون در نظام اسلامی تصمیم ولایت فقیه. این اوضاع فشل نظام قضایی کشور هم از زیر عبای ولایت فقیه نشأت گرفته. اینها همش هنر نظام اسلامی است. اینکه رهبر فرسودگان خودش در سخنرانی عمومی اونم برای کارمندان قوه قضا از ضعف احکام و قوانین و فساد مجریان قانون میگه نشانه ترس از مردم عصبانی و آماده قیام ایرانه. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. کمک رسانی و اپوزیت رو هم از یاد مبرید و فراموش نکنید شما تنها حامیان اپوزیت هستید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در آمده، حساب پیپل و حساب بانکی. اگر داخل آمریکا کمک میکنین حساب بانکی بهترین راهه و اگر از خارج آمریکا کمک میکنین و حساب پیپل هم ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com و کلیک روی این آیکون دونیت امکان کمک با کردیت کارت رو برای خودتون فراهم کنید. با سپاس از همه شما همراهان و به امید آزادی در همین نزدیکی. تا دیداری دیگر، بدرود.